همجور. دوستای عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستای عزیز، چند سال پیش این شخص ادعا میکرد که من سنت قبول ندارم، حدیث قبول ندارم و قرآن قبول دارم و ما برش میگفتیم که کسی که حدیث قبول نداشته باشه او به اساس قرآن ای کافر است. چون ما میفهمیدیم که همیشه کافرا یا شیطان که از خطوه الله متعال میگه ولا تتبعوا خطوات شیطان، از گام های شیطان پیروی نکنین. شیطان چی میکنه؟ اما تو کم پیش این شیطان 10 سال پیش امی قسم پیش میامد که من حدیث قبول ندارم و کسی که حدیث قبول داره اینا درست نیستن، اینا مشرک هستن، اینا چطور هستن، ما باید تنها به قرآن ایمان داشته باشیم. و از اون وقت ما میفهمیدیم که این انسان کافر است و کفر خود میپوشانه به این بهانه. خود چون میفهمیدیم ما که وقتی یک کسی از حدیث رسول الله صلی الله علیه و منکر میشه خود کافر است، ولی با وجود از این هم چی میکردن؟ با وجود از این هم خود چی میکرد؟ آشکارا میگه من کافر هستم و ادعا میکنه که بیاین امرای مناظره بکنین. خب یک نفری که کفر میگه و دلایلش هم شما گوش بگیرین، امرای ازی کی مناظره بکنه؟ چه قسم مناظره بکنه؟ یک آدمه که هر چیز مطابق اونمو عقل احمقانه خود میبینه. گپایش شما بشنوین، یکی ساش بحث میکنیم. دوخات یک صندوقه کسیار موندن در گرد از اون میگردی که دیدن خدا آمده. میگه در اونجا یک صندوق سیاه مانده و در گرد از اون میگه که ما دیدن خدا آمدیم. در حالی که شما میفهمین که مثلا الله متعال الرحمن و علی العرش استوى و الله با علم خود در هر جای است. وقتی مسلمان ها به کعبه شریف میرن به این معنی مثل که ما و شما مسجد الحرام او را میگه، به مسجد بزرگ مسلمان ها میرن و طواف کعبه را میکنن، به این معنی نیست که یک مسلمان اونجا میره من میرم اونجا خدا است. العیاذ بالله، این خود کفر است. ببین یک غلطی ها و عدم فهم درست از این که اسلام نمیفهمه، از این خاطر چون انسان جاهل میباشه کافر میشه. هر کس دشمن چیزی هست که او رو نمیشناسه. پس این تو میگه که شما اونجا در خانه کعبه وقت مردم میرن تو فکر میکنن که ما اینجا پیش خدا آمدیم. العیاذ بالله. سکن این گپای ازیرم نشه که ما شما از عوض خدا به شیطان ایمان آورده باشید. خب شما به شیطان ایمان آوردین وقتی که قرآن قبول نکنی، وقتی که آیات قرآن قبول نکنی از شیطان بدتر هستی. شیطان خو یک جن بود، در بین جنها هم مسلمان ها هستند. تو به ایمان نیست که هر جن کافر است، بلکه هر کافر انسانی و هر کافر جنی او شیطان است. وقتی که تو قبول نمی کنی که الله ذات یگانه هست و او ذات با علم خود با قدرت خود همه ما را کنترل میکنه، تو خو از شیطان بدتر هستی. در قرآن آیات هست که شیطان شما را بازی میده. وظیفه شیطان چی بوده؟ اینه در قرآن است که شیطان شما را بازی میده. بله خودت عمل کار کی میکنی؟ کار شیطان میکنی. یعدهم و یمنیهم و ما یعدهم الشیطان الا غرورا. الله متعال میگه که شیطان بر شما چی میکنه؟ شما را واقعا بر شما وعده ها میده و بر شما خواهشات پیش میکنه. و الله متعال میگه که اینا را شیطان وعده نمیده مگر به چی؟ به غرور، به دروغ. مثل کار خودت فعلا کار شیطان میکنی، خودت کار شیطان میکنی و الله متعال میگه که شما متوجه باشین به شیطان های انسانی و شیطان های جنی که شما را فریب ندن. دنیا تا این دنیا که ما شما را بازی بده، شاید اینمی کلانترین بازی است که ما را داده. ما حج میریم در اونجا یک کلاه قرقلی سیاره یک دیگه سیاره مونده در زیرش میگن خداست. اینو ببینین، حتی یک طفل مسلمان هم این گپ نمیزنه که وقت بگویه که مثلا خانه کعبه است اونجا قرقلی سیاره مونده. کلاه قرقلی رو شما میشناسین؟ یه روز بیت الله را با امرای قرقلی
خب به هر صورت او را مانده و او سیاه یک جامعه سیاست که برای خانه کعبه داده شده هست و این سمبل توحید مسلمان ها هست و مسلمان ها وقتی که در مسجد میره، ما مثلا وقتی در مسجد میریم در پشت دیوار استاد میشیم و نماز میخونیم، الله اکبر میگیم و به ذات الله عبادت میکنیم. هیچ کسی نگفته است سعی کنین این جهل زیره که در داخل خانه کعبه العیاذ بالله خدا هست. این همو عقیده بت پرستا را داره که بت پرستا وقتی که میرن مثلا در هندوستان در منظر میرن در داخل منظرشان باز میگه که اینجا العیاذ بالله همو بتشان ماندگی هست، در حالی که در خانه کعبه اینجا در خانه کعبه هیچ چیزی نیست که اونجا ما تو بریم و بگوییم. در خانه کعبه یک خانه هست، سمبل توحید مسلمان ها هست و مسلمان ها وقت اونجا میرن مثل که ما و شما در سایر مساجد میریم. این مسجد الحرام گفته میشه. حالا ما و شما در مسجد میریم در پشت یک دیوار استاد میشیم، الله اکبر رکوع میکنیم و سجده میکنیم. آیا ما و شما وقتی که در مسجد در پشت دیوار استاد میشیم آیا بر از دیوار عبادت میکنیم؟ نه خیر. ما و شما پشت یک درخت استاد میشیم یا پشت دیوار استاد میشیم، در پشت یک الماری استاد میشیم و عبادت میکنیم، میگیم الله اکبر، الله بزرگ است. الله از این خانه کده بزرگ است، از این دیوار کده بزرگ است، از آسمان ها و زمین و از تمام مخلوقات کده ذات بزرگ با عظمت است و ذات نیست که او را ما با مخلوقات تشبیه بکنیم. او ذات بزرگ است و او ذات با عظمت است، ما بر از او سجده میکنیم. ولی ببینین آلی یک کسی این میگه بیان که ما مناظره بکنیم، آلی که یک انسان مناظره بکنه که او به این فکر است و به این عقیده هست که در داخل خانه کعبه العیاذ بالله خداوند است العیاذ بالله، در چیزی که مثلا امروز مناظره بکنه. انا لله و انا الیه راجعون. ما غول میریم دورش میگردیم که خدا را ما طواف کردیم. اینه میگه ما میریم و در دور ازی میگردیم غولواره که ما خدا را طواف کردیم. میبینین یعنی این عقیده کفری، عقیده غلط، عقیده نادرسته که این داره. وقتی که در خانه کعبه طواف میکنن به این فکر هستی که یعنی ما خدا را طواف میکنیم. کی گپ میزنه؟ در کدام کتاب گفته شده و کدام عالم دین گفته است و در کجای قرآن گفته شده هست که در خانه کعبه خدا هست و مردم میره طواف خدا را میکنه؟ العیاذ بالله. این کلش اعتقادات اساسی شرکی و کفری که در ذهن یک انسان بت پرست می باشه، در ذهن یک قبر پرست می باشه، این همو عقیده را داره و به این فکر میره و با چی میگه بیاین علما و ملا کجا هستین امرای من مناظره بکنین. در چی مناظره بکنیم؟ در این مناظره بکنیم امرای تو که تو عقیده داری که در خانه کعبه خدا هست و مردم وقتی که طواف خانه کعبه را میکنن یک طفل 10 ساله 12 ساله که حج کرده باشه برش بگوی چی هست؟ اونجا میگه که هذا بیت الله، این بیت الله هست. چون این بیت الله خانه الله میگی؟ به خاطر از اینکه الله ایره عزت داده، شرف داده. مثلا رسول الله صلی الله علیه و سلم عبدالله میگفتن. عبدالله یعنی بنده با عزت الله، یعنی این خانه با عزت الله. هر مسجد ما و شما میگیم این بیت الله هست، خانه الله هست. چرا؟ به خاطر که اونجا عبادت الله میشه. اما این به این معنا نیست که العیاذ بالله این تو فهمیده. یعنی ببین فهم غلط است که سبب کفر ازی شده و میخوای دیگران را هم کافر بسازن. بازو باشه امور که پرسان کنی که همین خدا در کجا هست؟ در عربستان؟ نه بیادر، در جای در زمین هست. ولی یعنی ببینی باز میگه وقتی که پرسان شدی خدا در کجا هست؟ در زمین است، در آسمان است، در اونجا هست. الله سبحانه و تعالی با علم خود، با قدرت خود هر جای کنترل میکنه، هر جای کنترل میکنه و از حالت تمام انسان ها خبر داره. وقتی که لقمان حکیم او که حکیم بود، دانشمند بود، بر بچه خود چی میگه؟ یا بنی انها ان تکو مثقال حبه من خردل، ای بچه اگر به اندازه یک دانه سپند مثقال ذره توته کنی، به هزارا قسمتش کنی، یعنی به اندازه یک ذره هزو، فتکن فی صخرة، باز این یک سنگ بزرگ باشه یا در آسمان ها باشه یا در زمین باشه، یأتی به الله او را حاضر میکنه. ان الله لطیف خبیر. ببینید لقمان حکیم برای بچه خود میگه که الله لطیف است، بسیار باریک بین است، با علم خود هر چیز باریک و دقیقی که در هر جای باشه الله او را میبینه و خبیر است، از حالت از او با خبر است. علی چی میگه؟ ایوازه که از علم الله گپ بزنه، از صفت لطیف الله و صفت خبیر الله میایه
در ذات الله میخواه که الله با ذات خود در هر جای العیاذ بالله این عقیده باطل و غلط. ببین از این اول که یک انسان در کفریات عادت بکنه بالاخره کافر میشه. و من متاسف به این هستم که دوستایی که گپای زیر میشنون اصلا هیخو تمام علما وقتی که برای علما و بزرگوارایی که ششته اونا اکثرا میگن که اصلا این خو یک گوشتو که 10 ساله و 12 ساله هم که گپای زیر بشنون میفهمه که کافر است و بیدین است و مرتد است و گپای بیهوده میزنن و این ضرورت حتی رد کردن نداره. لکن به خاطر ازی که دوستا خوب دقیق تر بفهمن که چقدر این جاهل است، من بعضی کلیپای زیر گرفته و سر از اون تبصره میکنم و بیان میکنم تا که بعضی دوستایی که متاسفانه یعنی زیاد معلومات دینی ندارن به گپای انسان های بیدین متاثر نشن و بفهمن که این چه قسم دجال است و چه قسم فهم غلط داره و چه قسم مو فهم غلط خدا میخواه بر دیگران برسانه و مردم بیچاره که علمیت زیاد نداره اونا را گمراه بسازه. و السلام علیکم و رحمت الله.